عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک پترن بسیار زیبا و کاربردی موزاییکی. درخواست خود شما عزیزان بود که من هم آموزش اون کار رو براتون تهیه کردم. طول این کار میتونه هر مقداری که دوست دارید باشه. عرض این کارمون حدود 13 سانتی متر شده برای من. با کانوای آکریل بافت و قلاب شماره 3 میل اون رو بافت زدم. پشت بافت هم همینطور که میبینید بسیار زیبا و تمیز بافته شده. از این کار زیبا میتونید تنها به عنوان شال گردن استفاده کنید. میتونید در انتهای بافته رو پتو رو تختی گوشه حاشیه اون کار استفاده کنید. برای لباس استفاده کنید. برای کیف استفاده کنید. حالا من این رو فقط این یک پترن این کار هست. شما میتونید این رو باز هم تکرارش کنید تا قد کارتون بزرگتر بشه، یا اینکه نه برای حاشیه هم هستش. بریم با هم دیگه این آموزش زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب هم یادتون نره و لطفاً ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافتمون ابتدا من یه کار کوچیک چون میخوام ببافم، پس 35 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 35 تا زنجیره که بافتم، میام این زنجیره اول که هیچی، از روی زنجیره بعدی شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. روی هر کدوم از پایه ها یا روی هر کدوم در واقع از زنجیره ها یک پایه کوتاه میبافم تا انتهای رج. به این صورت یک پایه کوتاه تا آخر رج. به این صورت روی زنجیره آخر هم که یک پایه کوتاه میبافم و یک زنجیره میزنم، نخ رو کاتش میکنم و با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدن. هر تعداد زنجیره‌ای که زدید به همین صورت تا پایان رج پایه کوتاه میبافید. برای رج دوم با رنگ بعدی بافت رو شروع میکنیم. از روی اولین پایه لوپ جلویش رو میگیرم و یک زنجیره میزنم. همینجا یک پایه کوتاه، لوپ پشتی عذر میخوام، و ادامه میدم. این رج هم مثل رج قبل روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم. لوپ پشتی رو میگیریم چون بافت موزاییکی هست دیگه. روی لوپ پشتی فقط بافت انجام میشه. به همین صورت اون رو ادامه میدم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم تا به انتهای رج برسم. اون رو کامل کردم. روی پایه آخر هم به همون صورت یک پایه کوتاه میبافم و یک زنجیره میزنم، نخ رو کاتش میکنم. به این صورت ادامه میدم. برای شروع رج سوم با رنگ قهوه‌ای یا با رنگ شماره 1 بافت رو شروع میکنیم. روی اولین پایه کوتاه لوپ پشتی نخمون رو اینجا وصلش میکنیم، یک زنجیره میزنیم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم. خب و در ادامه حالا میخوام بیام روی رج اول بافت انجام بدم. ببینید پایه بعدی رو در نظر داشته باشید. بیایید توی رج اول، توی رج همرنگ، لوپ جلویی باقی مونده از بافتمون رو به این صورت میگیرم، یک پایه بلند میبافم و در ادامه پشت کارم یک، اجازه بدید بهتر دیده باشه، پشت بافت پایه نارنجی یک پایه رها میشه و از روی پایه بعدی توی رج دوم لوپ پشتی رو میگیرم و 3 تا پایه کوتاه میبافم. به این صورت پایه بعدی رها میشه، در ازاش میام زیر بافت. ببینید دوستان، وقتی یک پایه رها میشه میام زیرش یک پایه میبافم، یعنی این 3 تا کوتاهی که اینجا بافتم توی رج اول رها میشه، 1 2 3 پایه رها. پایه بعد که میشه پایه چهارم یک پایه بلند میبافم روی لوپ جلویی و به این صورت این الگو رو تکرار میکنم. پشت بافت یک پایه رها میشه، از روی پایه بعد لوپ پشتی رو میگیرم و 3 پایه کوتاه میبافم. این الگو رو ادامه میدیم تا پایان رج. پایه بعد
میام روی پایه زیرش یک پایه بلند میبافم و 3 پایه هم اینجا رها میشه. پشت بافت یک پایه رها، 3 پایه کوتاه روی لوپ پشتی و ادامه میدم. پایه بعد میام توی رج اول لوپ جلویی باقی مونده از بافت رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم، یک پایه رها و به همین صورت این الگو رو تا پایان رج به این شکل کاملش میکنم. من این الگو رو ادامه دادم در پایان رج. حالا شما هر رجتون ممکنه هر اندازه‌ای باشه. من پایان رجم به این صورت هست. بعد از 3 تا پایه کوتاه، پایه بعدی یک پایه بلند روی رج اول، پشتش یک پایه رها، بعدی یک کوتاه. خب و یک زنجیره میزنم، نخ رو کات میکنم. به این صورت بافت من در میاد در پایان رج سوم. برای شروع رج چهارم با رنگ نارنجی بافت رو ادامه میدم از روی اولین پایه کوتاهی که بافتم. لوپ پشتی نخ رو وصلش میکنم، یک زنجیره همینجا، یک پایه کوتاه میبافم. روی پایه بعد هم یک پایه کوتاه، یعنی 2 تا پایه کوتاه بافتم. پایه بعد رها میشه، میام توی رج همرنگ لوپ جلویش رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم. پشت بافت یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه، پایه بعد رها، توی رج همرنگ یک پایه بلند میبافم. پایه بعد لوپ پشتی که میشه روی پایه بلند هستش، یک پایه کوتاه، پایه بعد رها میشه، زیرش یک پایه بلند میبافم. به این صورت پشت پایه یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه، پایه بعد رها میشه، بعدی یک پایه کوتاه و به همین صورت این میشه شکل بافتمون. همین صورت الگو رو ادامه میدم. پایه بعد یک پایه کوتاه، پایه بعد رها میشه، پایه زیرش یک پایه بلند توی لوپ پشتی، بعدی یک پایه کوتاه، پایه بعد یک پایه بلند. الگوی بافت همین هست. تا پایان رج این الگو رو تکرار میکنیم. میشه شکل بافتمون. کاملش کنیم. الگو رو ادامه دادم به پایان رج. روی پایه آخر من یک پایه بلند بافتم. پایه آخر شما ممکنه یا کوتاه باشه یا بلند. حالا حتما مثل من نیستش چون که تعداد دونه ها متفاوت هست. خب به این صورت باز هم نخ رو کاتش کردم. برای شروع رج پنجم با رنگ قهوه‌ای از روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم نخ رو وصلش میکنم، یک زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافم. روی 2 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه کوتاه، یعنی اینجا من 3 پایه کوتاه بافتم. روی پایه بعدی این پایه کوتاهی اینجا جایی هست که یه باکس تشکیل شد در واقع اینجا. زیر پایه نارنجی روی پایه همرنگ یک پایه بلند میبافم. پایه پشت رها میشه، از روی پایه بلند 3 پایه کوتاه، 1 2 و 3. پایه بعد یک پایه بلند میبافم و این الگو رو ادامه میدم. 3 پایه کوتاه و پایه بعد یک پایه بلند میبافم و به همین ترتیب الگو رو تا پایان رج تکرارش میکنم. خب رج رو که به انتها رسوندم، 3 پایه کوتاه در واقع بافتم و نخ رو اینجا قطعش کردم. این قسمت اول بافتمون رو به اتمام رسوندیم. حالا میریم برای قسمت دوم بافت با رنگ جدید که توی این کار من با رنگ کرم دارم ادامه میدم بافت رو. برای شروع رج ششم از روی اولین پایه کوتاه لوپ پشتی رو میگیریم طبق الگو، یک زنجیره میزنم و این همینجا یک پایه کوتاه میبافم. توی این رج
روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم تا به پایان رج برسیم. به این صورت ادامه میدیم روی هر پایه یک پایه کوتاه تا به آخر رج. برای شروع رج هفتم با رنگ قهوه‌ای بافت رو ادامه میدم. میایم نخ رو روی اولین پایه کوتاه طبق الگو وصلش میکنیم. یک زنجیره همینجا یک پایه کوتاه. این رج هم مثل رج پنجم روی هر پایه فقط یک پایه کوتاه میبافیم. لوپ پشتی دیگه اینو میدونیم دیگه اینا. خب به همین صورت ادامه میدیم این بافت رو تا به آخر رج برسیم. آخر رج هم یک زنجیره و نخ رو کات میکنیم. این رج باید شکافته شه. رج هشتم شکافته میشه. برای شروع رج هشتم با رنگ کرم بافت رو ادامه میدیم. روی اولین پایه کوتاه نخ رو وصل میکنیم. یک زنجیره همونجا یک پایه کوتاه میبافیم و میام روی پایه بعدی روی رج همرنگ یک پایه بلند میبافم و پایه پشتش رو رها میکنم. از روی پایه بعد 5 کوتاه 1 2 3 4 و 5 تا پایه کوتاه که بافتم در ادامه از پایه بعد 2 پایه بلند می بافم. 1 بعدی این هم 2 پایه بعد یک پایه کوتاه و 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند 1 و 2 و ادامه میدم. از پایه بعد 5 تا پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 و 5 پایه بعد یک پایه بلند و 5 تا کوتاه 1 2 3 4 و 5 2 پایه بلند می بافم. 1 و 2 پایه بعد یک پایه کوتاه و 2 پایه بلند 1 و 2 و به همین صورت این الگو یکی در میون دوستان میبینید تکرار میشه. یه قسمت من یک پایه بلند میبافم 5 تا پایه کوتاه. اینجا رو ببینید 2 تا پایه بلند یک کوتاه 2 پایه بلند 5 پایه کوتاه یک پایه بلند 5 پایه کوتاه 2 پایه بلند یک کوتاه 2 پایه بلند و در ادامه 5 پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 و 5 به این صورت. حالا میام یک پایه بلند می بافم و ادامه میدم 5 تا کوتاه که حالا اندازه زنجیره های من انقدر بوده پایه های من. به این صورت و یک زنجیره میزنم نخ رو کاتش میکنم. به این صورت ببینید شکل بافتمون رو با دقت به همین ترتیب این الگو رو کاملش میکنیم. خب به این صورت رج رو به اتمام رسوندم. برای شروع رج نهم طبق الگو از روی اولین پایه نخ رو وصلش میکنیم. یک زنجیره و حالا برای شروع رج جدید 2 تا پایه کوتاه می بافم و از روی اولین پایه توی همرنگ یک پایه بلند یک پایه کوتاه یک پایه بلند و حالا 4 تا کوتاه می بافم. 1 2 3 و عذر میخوام 4 پایه بعد یک پایه بلند می بافم و
و دوباره تکرار میکنم 4 تا پایه کوتاه. 1 2 3 و 4. ادامه میدم. بعدی 1 پایه بلند، 1 پایه کوتاه، 1 پایه بلند، 1 پایه کوتاه، 1 پایه بلند، 1 پایه کوتاه و بعدی هم 1 پایه بلند می بافم. یعنی این قسمت من 4 تا پایه بلند بافتم و بینشون هم هر کدوم 1 پایه کوتاه هست. خب و ادامه میدم بافت رو. حالا 4 تا پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 و 4. بعدی 1 پایه بلند درون این باکس بافته میشه و ادامه میدم 4 پایه بلند. این الگو یکی در میون تکرار میشه. 1 2 3 و 4 و تکرار میکنم. 1 پایه بلند، 1 پایه کوتاه، 1 پایه بلند، 1 پایه کوتاه، بعدی 1 پایه بلند. حالا هر چقدر که شما فضا دارید، من الان تعداد زنجیره هام همینقدر بوده، پس تا همینجا میرسونم. خب ببینید به این صورت ما ابتدا و انتهای کار رو که کار نداریم. ببینید تکرار رجمون از اینجا هستش. خب به این صورت که 4 تا کوتاه بافته شده، 1 پایه بلند، 4 کوتاه و 1 بلند 1 کوتاه رو 4 مرتبه تکرار کردم و دوباره اومدم مثل ابتدای رج 4 تا کوتاه بافتم، 1 پایه بلند، 4 کوتاه، 1 پایه بلند 1 کوتاه، 4 مرتبه تکرار. به همین ترتیب رج رو به انتها میرسونیم. حالا هر اندازه که رجتون هست 1 زنجیره میزنیم، نخ رو اینجا کاتش میکنیم. برای شروع رج دهم از روی اولین پایه کوتاه نخ رو وصلش میکنیم، همونجا 1 پایه کوتاه. در کل 5 تا کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5 و در ادامه 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2. ادامه میدم 1 پایه کوتاه، بعدی 1 پایه بلند، 1 پایه کوتاه، بعدی 1 پایه بلند، 1 پایه کوتاه و در ادامه 2 تا پایه بلند می بافم. 1 و 2 به این صورت و ادامه میدم. حالا 7 تا پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. 2 پایه بلند، 1 و 2، 1 پایه کوتاه، 1 پایه بلند، 1 پایه کوتاه، 1 پایه بلند، 1 پایه کوتاه و در ادامه 2 پایه بلند بافت میزنم. 1 و 2 و ادامه میدم. 7 تا پایه کوتاه میبافم و دوباره تکرارش میکنم. حالا هر چند تا مال من چون اینجا آخر رجم هست 7 تا شاید نشه، اینجا الان برای من 6 تا، ولی شما طبق الگو پیش برید. به این صورت آخری رو که بافتیم 1 زنجیره میزنیم و کاتش میکنیم. خب
ببینید دوستان، همونطور که توضیح دادم ما به ابتدای و انتهای رجش کار نداریم، چون که اینجا من بافتم کوچیک است. ببینید بعد از اینکه 5 تا پایه کوتاه بافتم، 2 پایه بلند، 1 کوتاه، 1 بلند، 1 کوتاه، 1 بلند، 1 کوتاه، 2 پایه بلند و 7 تا پایه کوتاه. این الگو تکرار میشه، یعنی شما از اینجا مدام اون رو تکرار میکنی، 7 تا کوتاه میبافی، دوباره الگو تکرار، 7 پایه کوتاه، باز این الگو تکرار میشه و به همین ترتیب رج رو به انتها میرسونید. برای شروع رج 11 میام با رنگ قهوه‌ای بافت رو ادامه میدم. از روی اولین پایه کوتاه هم یک نخ میگیرم، یک زنجیره، 2 تا پایه کوتاه میبافم، 1 و 2. 2 پایه رها میشه. پایه بعد 1 پایه بلند، 4 تا کوتاه، 1 2 3 و 4. پایه بعد 1 پایه بلند میبافم، پایه هست که درون این باکس بافته میشه، 1 پایه بلند، 1 پایه کوتاه، 1 پایه بلند، 1 پایه کوتاه، 1 پایه بلند و 4 تا کوتاه میبافم. به این صورت 1 2 3 و 4. ببینید اینجا من 3 تا پایه بلندگنی دارم و ادامه میدم. 4 تا کوتاه رو که بافتم، پایه بعدیش 1 پایه بلند، پایه بعد 1 پایه کوتاه، 1 پایه بلند و باز 4 تا کوتاه، 1 2 3 و 4. 4 تا کوتاه رو که بافتم، 1 پایه بلند، 1 پایه کوتاه، ادامه میدم، 1 پایه بلند، 1 پایه کوتاه، 1 پایه بلند. ببینید به این صورت یک بار ما 3 تا پایه بلند داریم، یک بار 2 تا، دوباره 3 تا و تکرارش میکنم. بینشون 4 تا پایه کوتاه میبافیم، 1 2 3 و 4. پایه بعد 1 پایه بلند، بعدی 1 پایه کوتاه، پایه بعد 1 پایه بلند و تکرار میکنم 4 تا پایه کوتاه و ادامه میدم. یک زنجیره، حالا که تعداد زنجیره های من انقدر بوده. خب به این صورت ببینید الگوی بافت رو دوستان، 4 تا کوتاه داریم و بعد 3 تا پایه بلند باید بافته شده باشه که بینشون یک کوتاهه، باز 4 تا کوتاه، حالا 2 تا پایه بلند، 4 کوتاه، 3 پایه بلند. به همین ترتیب این الگو رو کامل میکنیم. برای شروع رج 12 طبق الگو بافت رو ادامه میدیم، یک زنجیره میزنیم و همونجا 1 پایه کوتاه میبافم و روی 2 تا پایه بعد هم هر کدوم 1 کوتاه، یعنی اینجا 3 تا پایه کوتاه بافتم به این صورت. خب و ادامه میدم، 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2 به این صورت و 2 پایه پشتش رها میشه، 3 پایه کوتاه، 1 2 و 3. کوتاه سوم رو که بافتم نیمه میبافم و با رنگ بعدی میام اون رو کامل میکنم به این صورت و در ادامه بافتم حالا با رنگ نارنجی 3 تا کوتاه میبافم، رنگ کرم هم همراه هم هست، 1 2 و 3. سومی رو باز هم تغییر رنگ میدم،
به این صورت و ادامه میدم. 3 تا پایه کوتاه دوباره میبافم. 1 2 عذر میخوام 2 و 3 به این صورت و 2 پایه بلند میبافم. 1 و 2 3 پایه کوتاه. 1 2 و 3 2 پایه بلند. 1 و 2 و در ادامه 3 پایه کوتاه می بافم. 1 2 و 3 کوتاه سوم رو که بافتم نیمه می بافم در واقع و با نارنجی اون رو کامل می کنم و در ادامه 3 تا کوتاه نارنجی می بافم. 1 2 و 3 سومی رو نیمه می بافم، تغییر رنگ میدم به این صورت و در ادامه 3 پایه کوتاه اضافه می کنم. 1 2 و 3 2 پایه بلند می بافم. الگو دیگه تکرار هست دوستان، به این صورت و 3 پایه کوتاه تکرار می کنم. 1 2 و پایه آخر 1 پایه بلند، 1 زنجیر نخ رو قطع میکنم که اگه ادامه دار بود تعداد پایه هاتون که طبق الگو به همین روش اون رو پیش میریم. این میشه شکل بافتمون. حالا اینجا رنگ نارنجی رو هم قطعش میکنم. میتونید همین جاها هم رنگ نارنجی رو قطع کنید. خب این میشه پایان این رج. برای شروع رج 13 بعد از اینکه نخ رو وصل کردیم 1 زنجیره که زدیم 7 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 5 6 و 7. پایه بعد 1 پایه بلند میبافم و 3 پایه کوتاه. 1 روی نارنجی ها، 2 و 3 پایه بعد 1 پایه بلند و ادامه میدم روی 11 تا پایه هر کدوم 1 کوتاه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11 پایه بعد 1 پایه بلند و 3 پایه کوتاه. 1 2 و 3 و ادامه میدم بافت رو دوباره ابتدا 1 پایه بلند روی پایه های بعد تا به آخر رج هر کدوم 1 پایه کوتاه. به این صورت من رج رو به اتمام رسوندم. این شکل بافتمون هست و 1 زنجیره میزنم، نخ رو کاتش میکنم به این صورت و به این شکل میشه الگوی بافتمون. به این صورت دوستان ببینید توی رج 13 به این شکل که بافتیم 1 پایه بلند 3 پایه کوتاه 1 بلند، بین این دسته تا دسته بعد برسیم باید 11 تا پایه کوتاه بافت بزنیم، حالا هر تعداد پایه‌ای که شما دارید. برای شروع رج 14 باز نخ رو طبق الگو وصلش میکنم، 1 زنجیره میزنم، 2 تا پایه کوتاه میبافم. 1 و 2 میام 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2 5 تا پایه کوتاه. 1 2 ای بابا 3 4 و 5 تا پایه کوتاه که بافتم پنجمی رو تغییر رنگ میدم به نارنجی
به این صورت نخ رنگ جدید رو اضافه میکنم، نخها کشیده تر و با نارنجی میام یک پایه بلند میبافم به این صورت و در ادامه یک پایه کوتاه. نخ کرم هم همراهمون باشه و یک پایه بلند. بلند دوم رو که بافتم میام تغییر رنگ میدم به کرم و بافت رو ادامه میدم. 5 تا پایه کوتاه کرم میبافم. 1 2 3 4 و 5. 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3 ادامه میدم. 5 تا پایه کوتاه. نخ نارنجی همراهمون هست. 1 2 3 4 و 5. 5 نیمه میبافم و با رنگ نارنجی کاملش میکنم و در ادامه یک پایه بلند نارنجی، یک پایه کوتاه، یک پایه بلند رو نیمه میبافم و با رنگ بعدی 2 تا یکیه اون رو انجام میدم. 5 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5. 3 پایه بلند. 1 من اینجا چون رنگ نارنجی رو لازم ندارم اون رو کاتش میکنم. 2 و 3 به این صورت و ادامه بافت پایه کوتاه ها که حالا من پایه کوتاه اینجا یه دونه دارم، پس یک پایه کوتاه رو میبافم، یک زنجیرش رو میزنم، نخ رو کاتش میکنم. ببینید دوستان، الان ما اینجا رو بافت میزدیم، این رج هستیم، یعنی تعداد پایه بلند ها باید 3 تا پایه بلند باشه. این باکسی رو که کامل میکنیم و 3 تا پایه بلند بافت میزنیم که اشتباه نکنید. برای شروع رج بعدی که میشه رج 15ام نخ رو وصلش میکنیم با رنگ قهوه‌ای، ادامه میدیم. یک پایه کوتاه، در کل 8 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. پایه بعد یک پایه بلند می بافم و 3 پایه کوتاه، یعنی روی نارنجی ها. 1 2 و 3. پایه بعد یک پایه بلند می بافم و ادامه میدم تا به دسته بعدی برسم. پایه کوتاه می بافم، یعنی 11 تا پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4. به این صورت 11 تا پایه بلند که بافتم، پایه بعدی که میشه قبل از نارنجی ها یک پایه بلند می بافم و 3 پایه کوتاه. پایه بعد میشه یک پایه بلند به این صورت و ادامه میدم تا پایان رج پایه کوتاه می بافم. درست مثل چیزی که بافته شد اون رو ادامه میدیم. بین این دسته ها باید 11 تا پایه باز هم داشته باشم، پایه کوتاه، و اون رو ادامه میدم تا به آخر رج. برای شروع رج 16ام
با رنگ کرم ادامه میدم. یک زنجیره زدم، از همینجا شروع به بافت میکنم. 4 تا کوتاه میبافم. 1 2 3 و 4. 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2 و در ادامه 9 تا پایه کوتاه میبافم. از پایه بعد شروع میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 پایه کوتاه که بافتم 2 تا پایه بلند می بافم. 1 و 2 ادامه میدم. 3 پایه کوتاه. 1 2 و 3 2 پایه بلند. 1 و 2 و 9 تا پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 و دوباره این الگو رو به این صورت تکرار میکنم. 9 تا پایه کوتاه که بافتم باید 2 تا پایه بلند ببافم. 1 و 2 و در ادامه 3 تا پایه کوتاه. 1 2 و 3. حالا برای من اندازش تعداد پایه هم همینقدر. بعدیرم کوتاه میبافم که دیگه در واقع چون زنجیر پایه‌ای ندارم. به این صورت. ببینید دوستان، پس ما 9 تا پایه، چیزی که تکرار میشه این هست: 9 تا پایه کوتاه، 2 پایه بلند، 3 پایه کوتاه، 2 پایه بلند، 9 کوتاه و دوباره این الگو رو مدام تکرار میکنیم تا پایان رج. برای شروع رج 17 با رنگ قهوه‌ای ادامه میدم. نخ رو وصلش کردم. همونجا یک پایه کوتاه میبافم. پایه بعد یک پایه بلند، بعدی یک پایه کوتاه، پایه بعد یک پایه بلند میبافم و در ادامه 4 تا پایه کوتاه. 1 2 3 و 4. پایه بعد یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه کوتاه، یک پایه بلند، یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه بلند و 4 کوتاه می بافم. 1 2 3 و 4. پایه بعد یک پایه بلند، بعدی یک پایه کوتاه، پایه بعد یک پایه بلند، ادامه میدم. 4 تا کوتاه. 1 2 3 و 4 و در ادامه یک پایه بلند، یک پایه کوتاه، یک پایه بلند، یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه بلند، 4 پایه کوتاه. 1 2 3 و 4. بعدی یک پایه بلند، بعدی یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه بلند و بافت پایه کوتاه ها. یک زنجیره میزنم. آخر رج من هست. نخ رو کاتش میکنم. این میشه پایان رج 17. این الگوی بافتمون هست که به این ترتیب اون رو کامل میکنه. باید یه دسته ستایی داشته باشیم. 4 کوتاه که بافتیم، دسته
دوتایی پایه بلند ها که بینشون یک پایه کوتاه هست، 4 پایه کوتاه و باز هم دسته ستایی و به همین ترتیب کامل میکنیم. برای رج 18 با رنگ کرم بافت رو شروع میکنیم. از روی اولین پایه کوتاه نخ رو وصل میکنیم و 6 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 5 عذر میخوام 5 و 6 تا پایه کوتاه که بافتم، حالا میام 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2 بافت رو ادامه میدم. پایه بعد 1 پایه کوتاه، 1 پایه بلند، 1 پایه کوتاه، 1 پایه بلند، 1 پایه کوتاه و 2 پایه بلند می بافم. ادامه میدم. حالا این قسمت به این صورت در میاد. 7 تا پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. در ادامه 2 پایه بلند، الگو تکرار هست. 1 پایه کوتاه، 1 پایه بلند، 1 پایه کوتاه، 1 پایه بلند، 1 پایه کوتاه، 2 پایه بلند می بافم. 1 و 2. ادامه میدم تا پایان بافت پایه کوتاه می بافم. اگه ادامه رجتون هست که 7 تا می بافید پایه اگر دارید، اگر نه که مثل من تعداد باقی مونده پایه ها رو کوتاه می بافید و به همین صورت الگوی بافت رو ادامه میدیم تا آخر رج. 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره، نخمون رو کاتش میکنیم. به این صورت این شکل بافتمون هست پایان رج 18. برای شروع رج 19 با رنگ قهوه‌ای از روی اولین پایه کوتاه وارد میشیم. 1 زنجیره، 1 پایه کوتاه، روی پایه بعد 1 پایه بلند، پایه بعد 1 پایه کوتاه، 1 پایه بلند، 1 پایه کوتاه و 1 پایه بلند و ادامه میدم. بافت رو 4 تا پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 و 4. پایه بعد 1 پایه بلند، 4 پایه کوتاه. 1 2 3 و 4. 1 پایه بلند، 4 پایه کوتاه. 1 2 3 و 4. پایه بعد 1 پایه بلند، پایه بعد 1 پایه بلند، بعدی 1 پایه کوتاه، 1 پایه بلند، بعدی 1 پایه کوتاه، 1 پایه بلند. به این صورت ببینید ما اینجا 4 تا پایه بلند بافتیم که بینشون هر کدوم 1 پایه کوتاه بافته شده. بعد از این بلند 4 تا پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 و 4. پایه بعد میشه 1 پایه بلند. تکرار میکنم. 4 پایه کوتاه، 1
2 3 و 4. بعدی یک پایه بلند، یک پایه کوتاه، پایه بعد یک پایه بلند، یک پایه کوتاه و به همین صورت اگر پایه دارید اون رو ادامه میدید. یک زنجیره میزنم، نخ رو کاتش میکنم. خب ببینید دوستان، الگوی بافت به این صورت است. ما همیشه گفتیم توی این بافت ابتدا انتهای بافت رو فعلا کار نداریم. الگو به این صورت شروع میشه که 4 تا پایه بلند، 4 تا پایه کوتاه، یک پایه بلند، 4 پایه کوتاه، یک پایه بلند، یک کوتاه رو 4 مرتبه تکرار کردم. 4 پایه کوتاه، یک پایه بلند، 4 پایه کوتاه. اینجا دوباره باید همین الگو رو تکرار کنم. ببینید بافتم رو بهتون نشون بدم. الان ما داریم این رج رو میبافیم. این رج ما این رج رو داریم بافت میزنیم. ببینید چجور شروع شده. ما اینجاها یک پایه بلند تک یه دونه داریم، بعد این 4 تایی ها، 4 پایه کوتاه، یک پایه بلند، 4 پایه کوتاه و این 4 تایی ها هستش که یکی در میون تکرار میشه. یک بار یک پایه بلند داریم، بعداً 4 تایی ها رو میبافیم، یک پایه بلند، 4 تایی ها و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدیم. خب برای شروع رج 20 نخ رو با رنگ کرم وصل میکنیم و همینجا یک پایه کوتاه، پایه بعد هم یک پایه کوتاه میبافم. روی پایه بعدیش میام یک پایه بلند میبافم و 5 تا پایه کوتاه بافت میزنم. 1 2 3 4 و 5. در ادامه 2 پایه بلند میبافم، 1 و 2 پایه بعد یک پایه کوتاه، 2 پایه بلند و 5 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 و 5. پایه بعد یک پایه بلند، الگو تکرار میشه، 5 پایه کوتاه، 1 2 3 4 و 5. 2 پایه بلند و یک پایه کوتاه، 2 پایه بلند. الگوی بافت رو ببینید به این صورت هست و 5 تا پایه کوتاه، 1 2 3 4 و 5. عذر میخوام. و یک پایه بلند و ادامه میدیم بافت پایه کوتاه ها رو. یک زنجیر نخ رو کاتش میکنم. خب میشه الگوی بافتمون که اون رو تکرار میکنیم. 5 تا پایه بلند، البته ابتدا یک پایه بلند رو اینجا داریم، بعد 5 تا پایه بلند، این پایه بلنده این وسط این باکس بافته میشه. 5 پایه کوتاه، 2 پایه بلند، یک پایه کوتاه، 2 پایه بلند، 5 پایه کوتاه، یک پایه بلند، یک در میون تکرار میشه. این قسمت 5 تا پایه کوتاه، یک پایه بلند، دوباره 5 تا پایه کوتاه و بافت پایه بلند ها رو کامل میکنیم. خب برای شروع رج 21 رج 21 و 22 مثل هم بافته میشه، ولی خب توی 2 تا رنگ. یک زنجیره همونجا یک پایه کوتاه میبافم. توی این رج روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم تا برسم به انتهای رج. دارم در واقع بافت این قسمت رو کامل میکنم. خب پس به این ترتیب تا پایان رج پایه کوتاه میبافم. برای شروع رج 22 با رنگ نارنجی از اولین پایه کوتاه نخ رو وصل میکنیم، یک پایه کوتاه میبافیم
و توی این رج مثل رج قبل روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه بافت میزنیم تا برسیم به انتهای رج. به این صورت اون رو کاملش میکنیم. برای شروع رج 23 نخمون رو وصلش میکنیم از روی اولین پایه کوتاه یک زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافم و میام روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم و 3 پایه کوتاه. 1 2 و 3. پایه بعد یک پایه بلند، 3 پایه کوتاه میبافیم. تکرار میکنیم. یک پایه بلند، 3 پایه کوتاه و به این صورت این الگو رو دور تا دور کارمون، دور تا دور که نه تا انتهای رجمون در واقع اون رو به اتمام میرسونیم. برای شروع رج 24 با رنگ نارنجی نخمون رو وصل میکنیم. یک پایه کوتاه، پایه بعد هم یک کوتاه، یعنی 2 تا پایه کوتاه بافتم و یک پایه بلند، یک پایه کوتاه و یک پایه بلند می بافم. ادامه میدم. یک پایه کوتاه، یک پایه بلند، یک پایه کوتاه، یک پایه بلند و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. یک پایه بلند، یک پایه کوتاه، یک پایه بلند، یک پایه کوتاه، به این صورت. خب تا پایان رج این الگو رو کامل میکنم. برای شروع رج 25 و پایانی این الگو توی یک پایه کوتاه اول نخ رو وصلش میکنیم و 3 تا پایه کوتاه میبافیم. به این صورت پایه بعد میام یک پایه بلند میبافم، 3 پایه کوتاه. به این صورت الگو رو ادامه میدم. یک پایه بلند، 3 پایه کوتاه، یک پایه بلند، 3 پایه کوتاه بافت میزنیم. به این صورت. خب اون رو به این شکل کامل میکنیم. خب دوستان به این صورت پترن بسیار زیبای ما بافت موزاییکیمون به پایان رسید. کار فوق‌العاده‌ای هستش این کار و در ادامه میتونید اینها رو درون سوزن کنید و لابلای بافتتون بچرخونید و اون رو پنهون کنید. اگه میخواید به عنوان شال هم استفاده کنید میتونید یک رج ساده بافی اینجا داشته باشید و یک ریشه هایی رو هم به اون وصلش کنید. در واقع کار فوق‌العاده جذابی بود. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم همچنان شما را در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.